شما بعد از اینکه از توی قسمت هوم کنواتون میتونید یکی از این تمپلیت ها رو انتخاب کنید و یا با سرچ پیداش کنید. وقتی تو خود تمپلیت برید طبق تاپیک میبینید که اینجا براتون تمام چیزی که وجود داره رو گذاشته. علاوه بر اون همون قسمت فوتو رو اینجا هم داره و قسمت آیکون رو اینجا هم داره که اگه بخواین اینجا دنبالش بگردید. توی آل تمپلیت که میرید ببینید هر کدوم اینا رو که باز کنید زیرش باز میتونید که اون چیزایی که وجود داره پیدا کنید و میتونید اینجا بیایم پایین، مثلا توی بیزنس، توی سوشال مدیا بزنید، توی فرض کنید اینستاگرام و نمونه هایی رو که وجود داره پیدا کنید. باز مثلا میتونید این بالا تایپ کنید هر چیزی که دوست دارید. اگه میخواین یه ذره اسپسیفیک تر برین پیدا کنید میتونید که از همینا رو هم تو چشمی ببینید انتخاب کنید، روش کار کنید و یا ویدیو عکس خودتون رو جای اینا بذارید و تکستاش رو عوض بکنید و هر کدوم رو که دوست دارید که برای بعدن که روش کار بکنید سیوش کنید. تمپلیت رو روی این استار اگه بزنید میبینید رنگش زرد میشه و شما اگر که برید توی این قسمت استار پایین وجود داره اون و میتونید از اونجا بعدا برش استفاده کنید. من الان یه دونه از دارا انتخاب میکنم که باش کار کنم. روی میزنم، سایزش هم اینجا نوشته، همون سایز ریل اینستاگرام هستش، همون سایزی که توی تیک تاک ازش استفاده میکنید، سایز هم با شورت یوتیوب هستش. کاستومایز تمپلیت رو میزنم. الان من میخوام روی این کار کنم. خب این یه سری چیزای اینجوری نوشته داره که من میتونم نوشته هم شده اون چیزی که دلم میخواد عوض کنم. دبل کلیک میکنید، بک اسپیس رو میزنیم، هر چی که دوست دارین به فارسی و انگلیسی یا هر زبان دیگه تایپ میکنید. یه دونه ویدیو اینجا از بک‌گراند داره، ویدیو هستش هم بکنید. میتونید ویدیوی خودتون رو یا عکس خودتون رو این پشت بذارید و عوضش کنید. چجوری؟ میرید توی آپلود، یکی از حالا ویدیو خودتون رو برمی‌دارید و رایت کلیک روش میکنید، ریپلیس بک‌گراند رو میزنید، میبینید که جای اون بک‌گراند قبلی رفتش. با عکستون هم میتونید این کار رو انجام بدید و اگر که بخواید این رنگ این پشتش رو عوض بکنید یا جابجا کنید میتونید این سلکتش کنید، جابجاش کنید، جاش رو تغییر بدید. اینا مثلا نمیخوام ورش میدارم، اینو نمیخوام پاکش میکنم. اینا میتونید هر جور خودتون دوست دارید بچینید و این پشتش رو هم میتونید عوض بکنید. رنگ سبز رو اگه توش یه دونه بزنید که اینجا توی کانال که اگه برید رنگاش رو عوض کنید. فرض کنید یه چیزی نوشتین که قراره که یه شماره 1 2 3 پشتش بیافته. میرید توی المنتتون و تایپ میکنید نمبر مثلا. ببینید مدل‌های مختلف اینا رو به شما میده. روی این گرافیکاش من میرم، یه دانش رو برمیدارم، کوچولوش میکنم، میذارم این بالا و استفاده میکنم. هر چیزی که اینجا بخواید میشه. مثلا فرض کنید میخواین یه سری آیکونای سوشال مدیا رو اینجا بذارید توی پستتون. تایپ میکنم، فرض کنید فیسبوک، توی گرافیکاش میرم و یه دونه اینا رو برمیدارم میذارم اینجا. یوتیوب و گوگل و چیزای مختلف بخواین تایپ کنید همه رو میتونید اینجا بذارید. یه دونه عکس اگه بخوام مثلا پایینش بذارم باز دو مرتبه میرم توی آپلودم، میرم تو قسمت ایمیجم، یه دونه عکس برمیدارم. این عکستون میتونید سایزش رو کوچیک بزرگ کنید، میتونید کراپش، میتونید ببرید یه مقدارش رو اگه اینطوری کنید. اینجوری میتونید عکس رو کوچیک کنید و از کراپ هم میتونید استفاده کنید، اصلا فرق نمیکنه اگه روش بزنید به روی فوتو. اینجا آپشن کراپ رو اینجا به شما میده و میتونید طبق اون چیزی که دوست دارین کراپش کنید. کراپ که کردین این دام رو میزنید و کراپ انجام میشه. خب حالا من میخوام یه دونه، این میگم یه دونه کمه و میخوام یه دونه دیگه بهش اضافه کنم. روی این پلاس اد پیج میزنید. میخوام یک دونه ویدیوی دیگه بیارم، میرم توی دیزاینا و اینو مثلا میخوام بهش اد بکنم. ببینید این تکست رو تنها کاری که کرده چرخونده. شما اگه اینطوری ببینید تکست رو توی مدل‌های مختلف بچرخونید
میتونید رنگش رو اگه بخواین عوض بکنید روی تکست یه دونه میزنید و بعد اینجا توی آپشن تکست کالر میرید و رنگش رو هر جور که دلتون بخواد میتونید تغییر بدید. این دو مرتبه این پشتش یه دونه شیپ گذاشته که این دیده بشه، تکست خیلی واضح دیده بشه. علاوه بر اون شما هر تکستی که اینجا داشته باشه میتونید برید بشه بزنید برید توی قسمت افکت و اگه بخواید به خود این بک‌گراند برید روی این بک‌گراند میزنید میبینید یه دونه بک‌گراند بهش داد. رنگ بک‌گراند رو از اینجا میتونید تغییر بدید، هر چی دوست دارید بذارید. اینطوری شما میچرخونید که صافش بکنید و اینطوری هم میتونید کوچیک بزرگش کنید. راه‌های مختلفی وجود داره. شما اگه بخواید اینجا فرض کنید من فقط اون یه دونه رو دارم، اینم میتونم نشون بدم. شما میخواین از این چند تای دیگه درست بکنید، خب نمیخواین از اول برین همین درست کنید، میتونید کپی پیستش بکنید. میتونید روش سلکتش کنید، حالا فقط تکست رو میخواین سلکت کنید، فقط شیپ رو میخواین سلکت کنید یا دوتاشو با هم. این دوتا رو میگیرین، هم میتونید روی کامپیوترتون روی کیبوردتون کنترل سی و کنترل وی رو بزنید، یه دونه ازش میتونید اینجوری میکشین برین پایین. هم میتونید روی این کلیک بکنید، انگشتتون رو روی آلت بزنید روی کامپیوترتون و اینو درگ کنید پایین. پس آلت و درگ باز به شما کپی پیست میده. یه راه دیگه کپی پیست اینه که روش بزنید، هر یا دوتاشو میخوان سلکت کنید یا یه دونهشو. این سه نقطه رو که میزنید باید ببینید آپشن کپی و باز دوباره سه نقطه آپشن پیست رو میزنید و دوباره یه دونه. راه‌های مختلفی برای کپی پیست یه چیزی وجود داره. اینو من پلی میکنم ببینم که تکستای من چجوری داره پلی میشه اینجا. خیلی ساده است، اصلا هیچ تکون خاصی نمیخوره. ببینید من میخوام یه حرکتی به این تکستا بدم که یه ذره مدل اکتیو تر بیاد توی صفحه. روی این انیمیت که برید اینجا ببینید مدل های مختلفی که تکستاتون حرکت میکنه روی صفحه میده. رو هر کدومش که ماوستون رو بذارین پریویوش رو بهتون نشون میده و روش اگر که یه دونه کلیک بکنید برای شما این حالت رو به وجود میاد. موقعی که پلی میشین تکست ها اینجوری میاد. اگر که apply to all page رو این پایین بزنید برای پیج بعدیتون که این باشه هم انجام میشه. یعنی اگر شما بخواین از این برید به پیج بعدی میبینید اینم هم مدلی داره میاره و اگر که حالا دوستش نداشتید و خواستید اصلا از بین ببرید با کنترل زی که میتونید همشی رو برگردونید به حالت اول، ولی ریموو رو هم که بزنید برمیگرده به هم حالت. یه چیز دیگه که میخوایم کاور کنیم تکس هستش که اگر که شما یه ویدیوی عکسی داشتین از خودتون و اصلا هیچ تکسی روش نبود چیکار باید بکنیم؟ از اول این پلاس رو میزنم یه پیج و میرم اینجا از توی آپلودم یه ویدیو رایت کلیک میکنم ست ویدیوز بک‌گراند میکنم که اینجا قفل بشه و الان میخوام مثلا از اول شروع کنم با این تکست گذاشتن. اینجا توی تکست اگه برید میبینید که اون تکست استایل دیفالت رو به شما اینجا داده، هدلاین که اصلا بزرگتره سایزش، یه هدینگ داره و اینم که بادی که ذره کوچولوتره. از هر کدوم اینا بخوایم میتونیم بیارین که استفاده کنید، شروع کنید کار کردن اینجا به هر زبونی که میخواین و اینا هم این تکسته که این پایین بین حالت یه خود فانتزی تور داره. باز میتونید اینا هر چی که دوست دارین شما تایپ بکنید و اگر بخواید تکست رو کلا ریسایز بکنید یا از این گوشش ساده ترین راه بکشید چپ که چپ روی مسافت بکنید و اینطوری درگ کنید باهاش، یا میتونید از اینجا در رو کلیک کنید هر سایزی که میخواید اینجا بزنید و اینتر کنید و یا اینکه تکتون کلیک کنید و اینجا ماینس رو بزنید و کوچکش کنید. خب راحت ترین راهش مسلما اینطوری درگ کردن شه. حالا معمولا برای اینکه اینو گفتم قبلا برای اینکه تکست بخواید دیده بشه همینجور مستقیم معمولا نمیندازیمش روی عکس یا اون فیلمتون. یه چیزی باید باشی، حالا یا روش کلیک میکنید و اینجا میرید توی افکت و یه بک‌گراندی براش انتخاب میکنید هرچی که دوست دارید و یا اینکه میتونید برید توی المنت ها یه دونه شیپ بردارید، این شیپ رو حالا رو خود شروع کنید
تایپ کردن و یا اینکه کلاً همون شیپ رو بذارید پشت این، یه ذره کوچیک بزرگش کنید و باز رنگ این هم میتونید این شیپتون بزنید، برید اینجا روی کالرش و رنگش رو تغییر. الان میخوایم ببینیم که چجوری برای پستی که درست کردیم میتونیم موزیک بذاریم روی کنوا و دانلودش کنیم یا اینکه مستقیم از تو کنوا بفرستیم روی سوشال میدیا. من میدونم اینجا انتخاب میکنم اینستاگرام پست رو، بسکرا. برای فیسبوک هم اینو میتونید استفاده کنید، سایزش به فیسبوک هم میخوره، یه ذره بزرگتر از فیسبوک، فقط اینستاگرام پست. خب من میخوام از یه عکس استفاده بکنم، از عکس خودم رو بیارم اینجا، میرم توی آپلود و این عکس رو انتخاب میکنم. میخوام روش نوشته بذارم، برای یه عکس انتخاب کردم که یک طرفش خالی باشه. رایت کلیک میکنم، set image as background رو میزنم و این طرفش میخوام تکست بذارم. میرم روی تکستم، یه دونه از این رو میذارم اینجا، جا اینا میخوام تایپ کنم. خب میبینم و میذارم همینطور پایین چند تا ازش. خب یه ذره همه رو میخوام یه ذره کوچیک‌تر کنم، همه رو سلکت میکنم و از کنارش میکشم کوچیک‌تر بشه. یه دو سه تای دیگه هم بهش اد میکنم، هر کدوم نفس میکنم یه چیزی بنویسید. پونتای بیزنس مثلا میخوام اینجا بنویسید یا پونتای ورزش کردم. خب الان تو هر کدومش خب هر چی که دوست دارید میخوام همون میتونیم تایپ بکنیم. خب همه رو من میگیرم و میخوام کارم راحت کنم، برای همش یه جا چیز بذارم، بک‌گراند بذارم. میرم توی افکت، میرم توی بک‌گراند، همه رو بک‌گراند بشن که طبق معمول از این ظرف من خوشم نمیاد عوض میکنم. یه ذره میرمش پایین تر. این پایینم معمولا خیلی دوست دارم حالا وبسایتشون رو بذارن. اینم من میذارم اینجا که چون اوایل کار که نمیتونیم وبسایت بذاریم، بعد از یه 2 ماه معمولا بعد از اینکه ارزان کرده میتونیم بذاریم. اینجا میذارم برای وبسایت. سر رو کوچیک‌تر میکنم و تایتلی هم بالاش میخوام بذارم به این شکل. و الان کنار میگم من توی المنت میخوام یه چیزی هم کنار این بذارم که سر حالت ذره جالب‌تر رو خودش بگیره. از اینا استفاده میکنم، مثلا شروعش میکنم چند فصلش کنار میکنم. خب حالا من میخوام به یه موزیک اد بکنم و بعدش هم دانلودش بکنم. شما میرید اینجا توی قسمت آدیو و البته میتونید بفرستین روی اینستاگرام و فیسبوک و از موزیکای ترند اونجا استفاده کنید که خیلی راحت تر و بهتره، ولی من میخوام فقط یادتون بدم که چجوری توی کنوا روش موزیک بذارید. یه دونه از این موزیکا رو با سرچ هرچی انتخاب میکنم میذارم اینجا. برای میبینید که اینجا هیچ آپشن پلی به من نمیده و دلیلش هم اینه که این عکسه و ویدیو نیست که بخواد یه دیوریشن داشته باشه براش موزیک بره. من اینجا این آپشن دیوریشن رو باید حتما بزنم تا اینکه بتونم اینو پلی کنم. خب 5 ثانیه است، اگه بخوام میتونم بیشتر یا کمترش بکنم فرق. الان من فرض کنیم آماده است و میخوام دانلودش بکنم. اگر که این موزیک رو من زیرش نذاشته بودم به عنوان عکس دانلودش میکردم، ولی خب الان که موزیک داره و یه دیوریشنی داره من به عنوان ویدیو دانلودش میکنم. روی شیر میزنیم، اینجا گزینه دانلود رو میزنیم روش و ببینید خودش اتومات به شما ساجستشن داده فور ویدیو رو، و اگر عکس بود حالا پی ان جی یا جی پگ میداد. من اگر روی این دانلود بزنم مستقیم اینجا دانلود میکنین. آبیه وقتی پر شد رسید به آخر یعنی که این رفته روی کامپیوترتون توی فولدر دانلودتون. حالا اگر من بخوام اینو دانلود نکنم مستقیم میگم آماده است میخوام بفرستم روی فصل فیسبوک، اینو میزنم به جای که برم روی دانلود شیر آن سوشال رو میزنم. فیسبوک پیج من، فیسبوک هم اینجاست، میتونید روی اینستاگرام، تیک تاک، هر چی دوست دارین بفرستید. میزنم روی فیسبوک و ببینید الان اینجا
وصله به فیسبوک من. اگر اولین بارتونه و وصل نیست، اینجا آپشن به شما میده که وصل کنید. هر چی که دوست دارین اینجا می‌نویسین به عنوان تایتل یا کپشن، هر چی، و پابلیش رو میزنید. یه چند ثانیه طول میکشه تا اینکه این پریپرش کنه و بعد مستقیم میفرسته روی پیجتون.